صبا، چرا صبح به این زودی اینجا نشستی؟ از کجا برم؟ پیش مامانم برم که دوباره هی بهم گیر بده برم تو اتاق شاهرخ، یا عمه که اصلا با هم حرف نمیزنه؟ همه دیوونه شدن. خب یکم با شاهرخ وقت بگذرون. نه بابا نه، من بمیرم من پیش اون نمیرم. میدونی اون قبلا خیلی خوب بود ولی الان دیگه اصلا خوب نیست. وقتی میبینمش دلم میخواد که یه جای فرار کنم، قلبم میخواد وایسه. آخه اون شوهرته، چرا ازش میترسی؟ خب مگه از شوهر نباید ترسید؟ نه، شوهر مراقبته. اونایی باید بترسن که شوهر ندارن. تو از شوهرت نمیترسی؟ شوهر من دیگه تو این دنیا نیست. یه فکری، یه کاری میکنی. تو شوهر منو بگیر، اون که به هیچ درد من نمیخوره. تو با شاهرخ ازدواج کن. آره اینطوری خوب میشه. تو با شاهرخ ازدواج کن. این چه حرفیه داری میزنی؟ بابا خیلی فکر خوبیه ها. ببین تو شوهر گیرت میاد، منم نجات پیدا میکنم، پس با شاهرخ ازدواج کن دیگه. اینجا هیچکس حرف منو نمیفهمه. میدونی چیه؟ من ازش وحشت دارم. وقتی نگاه میکنه دلم میخواد جلوی چشاش نامرئیشم، فاصله بگیرم. همه منو گیر آوردن، میدونم. زویو لطفاً نجاتم بده، لطفاً من از دستش نجات بده، لطفاً. میدونی اون برای من مثل سمه، ولی تو که بدت نمیاد. راستشو بگم اون بد نیست. داری چی کار میکنی؟ ولی من نمیخوام اون شوهرم باشه. اگه شوهر تو بشه خوشت میاد؟ نه تو حرفمو میفهمی. به هم نگاه کن، تو باهاش ازدواج کن. باهاش ازدواج میکنی؟ بگو دیگه ازدواج میکنی؟ سمیر حتما بیدار شده، میخوام برم پیشش. زویا ببین چی میگم. زویا सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा